پروردگارا مرا آگاه بگردان که چون کار را بخواهم و آن جامه عمل نپوشد دلتنگ و غمگین نشوم. پروردگارا مرا آگاه بگردان تا خود را خسته نگردانم، اینه که من سزاوار بهتر از آن باشم که در سرنوشتم نیست. پروردگارا مرا دانا بگردان تا با اختیار خودت سعادتمند شوم. مرا آگاه و دانا بگردان تا با صبر و بردبار باشم و در انتظار پاداشی زیبایی از جانب خودت باشم. پروردگارا مرا آگاه بگردان که درد پایان شب انتظاری است و آن ناگزیر به آخر می رسد تا روشنی بامداد شادمانی مجلا شود. پروردگارا مرا آگاه بگردان تا با روح آن زنده شوم که تو را دوست می دارد و بر تو اعتماد دارد، که بر او مهربان استی و او را ناامید نمی کنی. پروردگارا مرا دانا بگردان به این که راه زندگی را طی کنم، از افتادنها و زخم نیروی آن نترسم. پروردگارا مرا آگاه بگردان تا تنها از تو بترسم، رضای تو را جویا باشم، وابسته کسی غیر تو نگردم. پروردگارا مرا آگاه و دانا بر این گردان که مادام تو با منی به هیچ کسی از آفریده هایت نیاز ندارم. پروردگارا مرا آگاه و دانا بگردان و بر دانشم بیفزای. آمین.